هیچ جا آقای شجریان دشتی خونده بهتر از آقای ایرج نخونده. هیچ جا آقای ایرج بهتر از گلپایگانی نخونده. هیچ جا آقای گلپایگانی بهتر از ایرج نخونده. هیچ جا ایرج بهتر از شجریان نخونده. این سه نفر و مخصوصا بنان هم بستر همه اینا و همه جا گفتم این سه نفر مدال طلا دارن، چندین مدال طلای المپیک دارن. خب شما من برات میخونم مثلا میگه که دشتی ها رو خوب مثال کردی، مثلا میگه که بسم از هوا گرفتم که پری نماند و بالی، به کجا روم ز دستم که نمیدهی مجالی. این آواز استاده. خب اون میگه که ما کیستیم عاشق از جان گذشته، با درد خو گرفته ز درمان گذشته. خب این چه اشکال داره با اون؟ یا اون میگه که در کمند موی او دادم به کف آزادگی را، جانم و از دورم برگزیدم مستی و دلدادگی را. حبیب من چه عظمت دار، چه فرق میکرد. همش هر کدوم یه گل و یه بویی دارن. همینطور برو تا از نظر هنریشون تو اینو میذاری اونم هست، اینو میگی اونو، هم سگاه همینطور، ابوعطا همینطور، هر جور بستگی به اطلاعات تو چیه، اطلاعات مخاطب کیه. من وقتی میگم گلپا رو اصلا نمیتونم بگم گلپا مگه شوخی داره. هر کی میگه نمی طرفدار این اینجا آقا تو چرا، برای من همه عزیزن، من مگه جرأت میکنم، من آوازش میشناسم، من اونو اطلاع دارم اون کیه. تو وقتی که شجریان 5 تا آوازش حفظ بکنی میدونی شجریان کیه، پشت سرش حرف نمیزنی بی خبر بی اطلاع. تو آواز گلپایگانی بدونی ای همه هستی من زان توست، جام دلم بسته پیمان توست، خیلی خوب، چه اشکال داره این؟ جای شروع کرده که هیچ خواننده شروع نکرده. خب حالا ایرج میگه جان همانا. خب شجریان میگه چه چیزی به هم دیگه دارن، هر کدوم عالی هم دیگه.